نماز تراویح عزیزان در کانال راه نور دربارش 2-3 بار صحبت کرده هستم. با جماعت خیلی خوب است. برکت تراویح با جماعت دیگر هست، علل خصوص در مسجد با همراه امام، با خشوع در خانه پروردگار که جماعت رو میبینید قوی میشوید، صف مسلمان ها رو میبینید. اما اگر علاجی به مسجد رفتن نیست، در خانه خواندید گناهگار نمیشوید، چون از حدیث حضرت عایشه که در صحیح است، دیگر کتاب های سنن هم کاملا حدیث مشهور، پیامبر فقط 2 یا 3 روز اول با جماعت خواندن، بعدا تنهایی خواندن. اگر شما با تنهایی نماز تراویح رو خوندید، خب 20 رکعت خب 8 رکعت که هر دویش هم درست است و به هر دویش هم گناهگار نمیشوید، یا اینکه کمی کرده یا کمی زیاد کردید هم به این گناهگار نمیشوید، انشالله هیچ باکی ندارد. اما زنک به فرزندهایش یا به شوهرش اصلا امام شده نمیتواند. اگر کودکتان قرآنش خوب باشد، حتی به بلاغت نرسیده باشد، هم در نماز نافله میتواند امامی کند. شوهر میتواند به زن و فرزندانش امامی کند، اما زن نمیتواند به پسرهایش و به شوهرش امامی کند، اما به تنهایی میتواند. یعنی خواهرانی که از مسجد دور هستید، یا خواهر و برادرانی که عائله هایی که در غریبی هستید، در چه روسیه و اروپا و هر کجایی که در آنجا مسجد کم است، اصلا به خاطر اینکه خانه ام دور است تراویح رو ترک نکنید. تراویح ثوابش در همون جماعت خانه اتون هم هست، حتی در تنهاگی هم خواندید ثوابش در آن هست. یکون دعای مخصوص، سوره های مخصوص ندارد که برایتان مشقت شود. 2 رکعت میخوانید و سلام میدید، یا 4 رکعت خوانده عیناً مثل 4 رکعت فرض پیشین، این نمود خواندنش هم دربارش آثار صحیح هست، با که ندارد. شما میتوانید از اجر تراویح در داخل خانه‌تان هم انشاءالله بهره مند شوید و به تنهایی کسی نداشته باشید هم بخوانید که ثوابش رو میگیرید.